با فاصله 2 انگشت از سر انار یک برش نچندان عمیق دور انار ایجاد کنید. سپس به فاصله 1 سانتیمتر بالاتر از برشی که ایجاد کردید، برش دیگری دور انار ایجاد کنید. به آرومی و با دقت پوست ما بین 2 برش ایجاد شده رو از انار جدا کنید. سپس از خطوط سفید انار 6 برش نچندان عمیق به صورت عمودی روی پوست انار ایجاد کنید. سپس برش‌های عمودی رو با دقت عمیق‌تر کرده و به سمت پایین ادامه بدین. سپس سر انار رو با دقت خارج کنید. و به آرومی انار رو از قسمت‌های برش داده شده باز بکنید.